جاده تیانمن یا همون جاده بهشت یکی از شگفت‌انگیزترین و ترسناکترین جاده‌های جهانه. توی این ویدیو با هم جزئیات کلی این جاده جذاب، جاذبه‌های گردشگری و روند ساختش رو بررسی می‌کنیم و در آخر ویدیو سراغ تبلیغ عجیب شرکت ردبول در این جاده میریم. این جاده در کوهستان تیانمن در استان هونان چین قرار داره و از شهر ژانگجیاجیه تا قله کوه امتداد پیدا میکنه. چیزی که باعث شهرت جهانی این جاده شده پیچ و خم‌های دیوانه کننده و منظره‌ای که بیشتر شبیه نقاشی تا واقعیت. طول این جاده حدود 11 کیلومتر و 99 تا پیچ تند داره. عدد 99 برای چینی‌ها نماد آسمان و جاودانگیه و به همین دلیله که ساخت این جاده با هدف نزدیک شدن به دروازه بهشت انجام شده. در واقع در انتهای مسیر به جایی میرسیم به نام دروازه بهشت یا هیونز گیت، یه حفره طبیعی غول‌پیکر تو دل صخره‌ها با ارتفاع حدود 131 متر. ساخت این جاده بین سالهای 1998 تا 2006 انجام شد و مهندسان برای هر مترش با خطر سقوط سنگ، لغزش زمین و شرایط سخت جوی جنگیدن. ارتفاع ابتدایی جاده حدود 200 متر از سطح دریاست و بالاترین نقطه‌اش 1300 متر بالاتر از آبهای آزاده. در طول مسیر زاویه شیب جاده و تعداد پیچ‌ها به حدی زیادن که رانندگی توش به مهارت خاصی نیاز داره. عرض جاده در بعضی نقاط فقط 6 متره و پرتگاه‌های چند صد متری کنارشه. شیب جاده بین 37 تا 45 درجه تغییر میکنه. هزینه کل ساخت این جاده بیش از 100 میلیون یوان چین و معادل 16.2 میلیون دلار آمریکا بوده. ساخت این جاده یکی از سخت‌ترین پروژه‌های کوهستانی چین بوده. کارگرها مجبور بودن با مواد منفجره سنگ‌ها رو خرد کنند و بعد لایه به لایه مسیر رو بسازن. چون در ارتفاع بالا امکان استفاده از ماشین‌آلات سنگین وجود نداشته و بسیاری از کارها با دست انجام شده. در بعضی بخش‌ها برای هر 50 متر پیشرفت باید چند هفته وقت صرف می‌کردن تا زمین تثبیت بشه و خطر ریزش از بین بره. یکی از جاذبه‌های گردشگری اون منطقه یک تلکابین بسیار بلنده که از ایستگاه مرکزی شهر ژانگجیاجیه تا بالای کوه کشیده شده. طولش حدود 7.5 کیلومتر و ارتفاع صعودی اون 1279 متره. مسیرش 98 تا برج داره و حدود 30 دقیقه طول میکشه تا شما را به ایستگاه پایانی برسونه. در بالای کوه و در ارتفاع بیش از 1400 متری مسیرهایی با کف شیشه‌ای ساخته شده که یکی از مشهورترینش واک آف فیث یا پیاده‌روی ایمان نام داره. طولش حدود 60 متر و ضخامت شیشه ها فقط چند سانتی متره. وقتی روش قدم میذارین مه و ابر زیر پاهاتون دیده میشه. تجربه‌ای که حتی برای شجاع‌ترین گردشگرها هم ترسناکه. در سال 2016 شرکت ردبول یکی از خطرناکترین نمایش‌های هوایی تاریخ رو اینجا برگزار کرد. 2 خلبان آکروبات کار با هواپیمای مخصوص از میان دروازه بهشت عبور کردند. همینطور مسابقه دریفت کینگ چاینا و چندین مسابقه رانندگی حرفه‌ای در مسیر 99 پیچ برگزار شده.